دستاشو مشت کرده، دستاشو مشت کرده. همه دار ندار بردن، یه کویر مونده فقط و لب تشنه. همه آرزوهاشو کشتن ولی جنازه تحویل نگرفته. حتی بدون تحریم هم خوشبختی اصلا لمس نمیشه. انگار وطنش مستعمره است، پشیزی واسه ملت خرج نمیشه. صبح و شب سگ دو میزنه، آخر ماه باید قرض بگیره. تو خیابون واسطاده که یه جوری حقشو پس بگیره. اینا شهروند نمیخوان، برده میخوان. تو سلول صدا زجه میاد و میخواد چند دهه قتل و غارت تموم شه. چندین سال اشکشو در آوردن و دیگه اشکی واسه گاز اشکاور نمونده. تبعیض داره بیداد میکنه و میگن تو حق مردم اجحافی نی. همه رانتی تو داشتن تخصص اصراری نی. همه کشور و قفس کشیدن و میگن اینجا هیچکی زندانی نی. همه رو لخ کردن و میگن این پوشش چرا اسلامی نی. داد میزنه که این جنایت رو از یاد میبره. دار جون به لب رسیده رو فریاد میزنه. ما همه با هم هستیم. دستاشو مشت کرده، دستاشو مشت کرده. این کوچه 4 سال هاست با خون شستن ولی تعداد تلفات کمه مسکه. همه آرزوهاشو کشتن ولی جنازه تحویل نگرفته. دیده پول نفت کم بیارن، گودی زیر چشا حفر میشه. بد و بدترینی همه آشغالن و یکی داره خدا فرض میشه. هیچ تصمیمی با خودش نی. لباس تنش بگی تا اینکه پول مملکتش داره کجا خرج میشه. میگن حریم شخصی ولی گلوله میاد تو خونه و شیشه رد میشه. مملکت رو به خون کشیدن و خبر کشته شده های یه جا دیگه پخش میشه. لاله ها زیر پوتین له میشن و پیرن خونی زیر پای آقازاده فرش میشه. آتیشایی که تو منطقه به پا کردن تکلیف مردم روشن‌ترن. دلایی که سرد شدن از جسدای توی سردخونه خنک‌ترن. مظلومای کشته میشن همه 12 ماه محرمن. صدا ترکیدن بغض میاد و میگن این اشرار مسلحن. داد میزنه که این جنایت رو از یاد میبره. دار جون به لب رسیده رو فریاد میزنه. ما همه با هم هستیم. دستاشو مشت کرده، دستاشو مشت کرده. خیلی ها حبس شدن و مردن، این پایانی. هنو نرسیدیم ته قصه. همه آرزوهاشو کشتن ولی جنازه تحویل نگرفته. همه اعتراضات جرمن. تو خیابون صدا شعار اومد و مردم شدن دشمن. همه منابع طبیعی رو استخراج کردن و خوردن. فقط جنازه های روی زمین مونده که معدن سربن. مأمور لوله رو میگیره بالا زخمی و هدفش. اون میره کمک با اینکه گلوله ها میان طرفش. دیگه هیچی واسه از دست دادن نداره، فقط انسانیت و شرفش. میریزن تو بیمارستان و مجروحین و هر رو تخت میدوزن. همین جوریش هم واسه نداشتن پول درمان میمردن. همه رو قتل عام میکنن، پشت درایی که قفل میمونن. فکر میکنن شهیدای گمنام همیشه گم میمونن. اینا جون آدمی زاد و مفت میدونن. حتی بی خداها به اجبار آیه یأس و با صوت میخونن. داد میزنه که این جنایت رو از یاد میبره. دار جون به لب رسیده رو فریاد میزنه. ما همه با هم هستیم. بزنم 40 ساعت دلم کردم. هر روز منتظر جنازه پسرشه که کار کرده پلیس ها حمله کردن. میزنم دنبال مردم کردن. پلیس شرفتو نشون میدی که ساعت پیدا داشتی. بابا داره تیر میزنه.
میزنه که این جنایت رو از یاد میبره.